شخصیت دوم در انقلاب بود. اصلا آقای خمینی که مرجع تقلید شد قبل از انقلاب، همین منتظری به زحمات او مرجع تقلید شد و الا او جایگاهی در بین فقها نداشت، مرجعیت نداشت. و چقدر زندان رفت، پسرش کشته شد. آقای منتظری و همه میدانن که بله قانون اساسی جمهوری اسلامی را مثلا او درست کرد و آقای خمینی چقدر از او تعریف میکرد، ثمره حیات من چی کار. او فقط در یک سخنرانی خود بله سخنرانی کرد در قم، در اونم در بین نه علنی، در بین همون جلسه درسش برای طلبه های خودش. شما یادتون هست که با او چیکار کردن؟ با او چیکار؟ خدا شاید من خودم یادم هست که اینا ریختن اونجا در خانه اش و اون حسینی اش بله شکستند، قرآن ها را شکستند و یک جو وحشت آمیزی اونجا ایجاد کرده بودن. خدا شاهد، به این بلندگوهای بزرگ اونجا نصب کرده بودن، تمام خیابان هر طرف، که ما از اینجا بله از خانه ایشان چی پیدا کردیم؟ اسناد جاسوسی فرانسه، اسناد جاسوسی آلمان، اسناد جاسوسی، در حالی که همین که آقای منتظری خوب استاد آقای خامنه ای بود. اگر او جاسوس فرانسه و آلمان و انگلیس و آمریکا هست کارشون از بیخ خرابه دیگه. اون زمانی که آقای خامنه ای بله احدی برای او چیز قائل نبود، مردم ایران شعار میدادن که الله اکبر خمینی رهبر، منتظری سرور. اون به یاد شما که هست اون زمان که اصلا بعد از نام آقای خمینی الله اکبر خمینی رهبر ذکر آقای منتظری بود، منتظری سرور. اون منتظری سرور را که اسنادش آوردیم و به زودی ما ایشان را محاکمه میکنیم. و این پیرمرد را چند مرتبه در همین قد حیا نکرد خامنه‌ای که پیرمرد و استادشه که سنش از 70 سال بالاتره، چند بار بیچاره را کتکم زدن.